بسم الله الرحمن الرحیم. حمد بهت و ثنای بیعداد و درود انشاءالله به پایان بر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم. السلام علیکم عزیزان من. الحمدلله امروز الله فرصت داد که انشاءالله در باره بعضی سوالهایی که امروز خداوند نزد ما انشاءالله از جانب مسافران، از انشاءالله یعنی تمام مردمان سوالهای امروز با وجود اومده است، انشاءالله امکانیت یافتیم، الله فرصت داد و این سوال شما انشاءالله خداوند یک چند جواب های دادن حرکت میگیریم. یک سوالی که امروز آمده است درباره انشاءالله خداوند یعنی عراق. اکثر انشاءالله خداوند صحبت های ما در این باره شدگی است و یک حدیث تکان دهنده بسیار تاثیرناک که حدیث انشاءالله پیغمبری بزرگوار، پیغمبر نازنین محمد صلی الله علیه و سلم است. شاید این حدیث بر تمام انشاءالله خداوند این شراب نوشان عرق خوران شاید تأثیر کند و یک ناموس انشاءالله خدا یک غیرت با وجود بیاید و از این انشاءالله برای بسرونوک باید جوانه ما شما انشاءالله خلاص شود. صدها افسوس امروز زنها مکتوب نیستند که شوهرم از جهت عراق بسیار من آزار می‌دهد، بسیار حقارتان می‌کند، زندگی ها پس مشقت، یا که پدرها امروز شکایت دارند که ما را عراق خورده حقارت می‌کنند یا که گپ‌های بد می‌زنند. ای بس شرم است. پیامبر بزرگوار عبدالله ابن عباس انشاءالله روایت کرده که حدیث در جامع الرموز این حدیث آمد انشاءالله: من بات سکرانم بات عروسن للشیاطین. امروز میگه کسی که عراق خورد و خواب رود شب تا سحر شیطان ها هجوم میکنند. یعنی زنی شیطان میشود، شیطان تا دمیدنی صبح اون جوان بازی میکنند مثل بچه بازها. عزیزان من چشمان دو نکشاین، ای عراق نوشا امروز توبه کنین. امروز در دوام حدیث چی میگن انشاءالله؟ فعلیه ان یغتسل اذا اصبح. بس لازمه واجب میشود بر اون جوانی عرق نوش پگاه که از خوابش میخیزد باید که آب بازی کنند. از این شرمندگی ها زیاد نیست عزیزان من. همین گو که عروسی شیطان شوی تا دمیدنی صبح، چه حاجت است که این عراق میخوری؟ چه حاجت است که حرام کرده الله سبحانه و تعالی استفاده میبری؟ از خدا نمیترسی؟ اقلا از مردم از خدای عالم شرم نمیداری که الله حق سبحانه و تعالی در چند جای قرآن این حرام بودش برای ما اثبات کرده داد کو، پیغمبری نازنین اثبات کرده داد کو. عزیزان من همین حدیث برای تمام مردمان من میگم که کفایه گر است انشاءالله. گفتی انشاءالله محمد ایرانی یک نکته بس از هر کی شعور است ورنه چراغ پیشی کور است. آدمی عقلدار صاحب خیره صاحب عقلندن یک حدیث انشاءالله خدا خود کفایه میکند. امید میکنیم که از این بهره میبرین و توبه میکنین و من بعد بسر این شراب انشاءالله قدم نزنین. حتی بینید که امروز جناب عالی خداوند پرزیدنت نازنین ما و شما شفقت میرزیوف قرار برود که از 1 آگوست در یعنی معرکه ها یعنی موندن عراق 10 برابر جریمه زیاد. الحمدلله بین جناب عالی هم درک کردن که امروز این فایدهش نیست در جامعه، بلکه جامعه را خراب دارن، آیله ها را خراب دارن. ای مردم نازنین بیاین انشاءالله توبه کنیم، بیاین کاری کنیم که الله راضی شد، کاری که در دنیا کنیم که خوشبختانه زنده کنیم نسبت پدر و مادر، نسبت همسرها. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.